Walking through Caution's old streets, sunshine and shadows meet. History whispers from the walls. In this city, time gently calls. Have you ever embarked on a journey that not only introduced you to new places but also deepened a cherished friendship؟ چنین سفری رو من و دوستم فائزه تجربه کردیم. سفری 3 روزه به کاشان، شهری با تاریخ و فرهنگ غنی. نزدیک ظهر با قطار از تهران به سمت کاشان حرکت کردیم. حدود ساعت 2 به مقصدمون رسیدیم. با استفاده از اسنپ به هتل منوچهری رفتیم. اقامتگاهی که در واقع یک خونه قدیمی بود که به سبک سنتی کاشان بازسازی شده بود. هتل با وجود امکانات مدرنی که داشت، همچنان اون حس گرما، صمیمیت و قدمت خودش رو حفظ کرده بود که این ما رو مجذوب خودش کرد. بعد از تحویل اتاق و استراحت کوتاهی که داشتیم، رفتیم به سمت بازدید از خونه‌های تاریخی کاشان. اولین جایی که می‌خوایم ببینیم. با توجه به اینکه توی این فصل هوا زود تاریک میشه، این خونه‌ها حدود ساعت 6 بسته میشن و ما فقط تونستیم از خونه طباطبایی‌ها و بروجردی‌ها دیدن کنیم که البته این 2 خونه تقریباً عروس بقیه خونه‌ها در نظر گرفته میشن. انقدر که معماری اونها زیبا و جذابه و باعث شد که ما رویا پردازی کنیم در رابطه با اتفاقاتی که در این خونه افتاده، خاطراتی که ساخته شده و آدم‌هایی که در اون قدم گذاشتن. البته داستان خونه طباطبایی‌ها و بروجردی‌ها توی این قضیه بی تأثیر نبود. داستان از این قراره که سید مهدی، تاجر معروف کاشانی که به خاطر سفرهای زیادش به بروجردی معروف شده بوده، دل به دختر حاج سید جعفر طباطبایی، یکی از بزرگترین تاجران فرش کاشان و صاحب خونه باشکوه طباطبایی می‌بنده. وقتی حاج آقا حسن بروجردی برای پسرش از دختر حاج سید جعفر خواستگاری میکنه، پدر عروس شرط میذاره که داماد باید خونه‌ای در حد و اندازه خونه خودش بسازه تا این وصلت سر بگیره. سید مهدی برای اثبات عشقش این شرط رو قبول میکنه و از استاد علی مریم کاشانی، معمار برجسته و طراح خونه طباطبایی‌ها، میخواد که خونه باشکوه براش بسازه. ساخت بخشای اصلی خانه بروجردی‌ها حدود 7 سال طول میکشه و تکمیل تالار اصلی 11 سال زمان میبره. این داستان عاشقانه پیوندی عمیق بین 2 خانواده و 2 بنای تاریخی کاشان ایجاد میکنه که هر کدوم نمادی از عشق، هنر و فرهنگ ایرانی هستند. خب بعد از شنیدن این داستان شاید برای شما هم جذاب بوده باشه که توی اون خونه رویا پردازی کنید. بعد از دیدن این مکانها خب بقیه فضاهای دیدنی بسته شده بود. برای همین ما تصمیم گرفتیم که شب گردی داشته باشیم و توی خیابون‌های کاشان قدم بزنیم. در مسیرمون کافه دوک رو دیدیم که تصمیم گرفتیم اونجا یک نوشیدنی گرم بنوشیم. دوست و همراهی که باهات هم صحبت، تخت نرد، نوشیدنی گرم و یک گفتگوی صمیمانه جزو خاطرات من در اون شب ثبت شد. در مسیر برگشتمون از خونه عباسیان و ماندگارم گذشتیم و برنامه‌ریزی کردیم که در روزهای بعد از اونها هم بازدید کنیم. حدود ساعت 9 شبم به اقامتگاه رسیدیم و شام رو در هتل سرو کردیم. با یک گفتگوی صمیمانه روز اول رو به پایان رسوندیم. روز دوم صبح با انرژی از خواب بیدار شدیم و بعد از اینکه صبحانه رو سرو کردیم به سمت باغ فین حرکت کردیم. این فصل هوا سرده و از این جهت توریست زیاد نیست و فضاهای دیدنی خلوت‌ترن و این نکته مثبتی بود برای ما و اون خلوتی باعث می شد که از اون فضای آرامش باغ و دیدن درخت‌های قدیمی سرو و چنار که هر کدومشون شناسنامه داشتن
لذت بیشتری ببریم. باغ فین یکی از زیباترین باغ‌های ایرانیه که داستانی پرفراز و نشیب داشته که با تاریخ و فرهنگ ایران گره خورده. در زمان شاه عباس صفوی ساخته شده و یواش یواش توسعه پیدا کرده. این باغ حدود 23,000 متر مربع مساحت داره و یکی از جلوه‌های جذاب و خاص این باغ برای من حوض جوشانش بود که فکاشیکاری‌های زیبا و پیروی از نسبت طلایی در واقع یک شگفتی خاصی به باغ و این معماری میده. یکی از تلخ‌ترین وقایع تاریخ ایران هم در همین باغ رخ داده. در سال 1852 میلادی ناصرالدین شاه قاجار صدر اعظم خودش میرزا تقی‌خان امیرکبیر رو توی این حمام کوچک باغ فین به قتل میرسونه. این حادثه باغ فین رو به یک مکان تاریخی و ماندگار در ذهن ایرانیان تبدیل کرده. مقصد بعدی مسجد و مدرسه آقا بزرگ بود که حال و هوای عجیب و معنوی و جذابی برای من داشت. بنایی با معماری متفاوت و اباحتی خاص که یک حس دلگرم کننده در ما ایجاد کرد. مدتی توی این مکان به تفکر و تأمل پرداختیم. بعد از اون تصمیم گرفتیم به مسیر خودمون ادامه بدیم و از خونه‌های دیدنی که در مسیرمون هستن لذت ببریم. بارون ریزی شروع به باریدن کرد ولی این نمیتونست جلودار ما باشه برای اینکه پیاده به خونه‌های دیدنی بریم. در مسیر از خونه مهینستان، احسان و مرشدی هم بازدید کردیم. نهار رو توی یکی از این خونه ها صرف کردیم و بعد برای استراحت و پوشیدن لباسای گرمتر به اقامتگاه برگشتیم. تصمیم گرفتیم شب به بازار سنتی کاشان بریم. بازاری پر از رنگ و بوی ادویه ها، صنایع دستی و فرش‌های دستباف. معماری بازار کاشان با سقف‌های گنبدی و تزئینات زیبا ما رو شگفت‌زده کرده بود. این بازار علاوه بر جنبه تجاریش بیش از 40 اثر تاریخی از جمله تیمچه‌ها، کاروانسراها و مساجد را در خودش جای داده. در برخی از حجره‌های این بازار وسایل قدیمی و عتیقه به فروش می‌رسید. در بازدید از حجره‌های بازار با آقای محتشمی آشنا شدیم و قرار شد که از کارگاهشون دیدن کنیم. In the alleys of Kashan, scented flowers and rose water, historic houses, memories of the sun, journey into history in the city of Kashan. With every step and glance, a hidden story. We're from Finn Garden to the bazaar, colors and sense of art in every design and pattern, love, passion and impact, journey into history in the city of Kashan.
step